یا فاطمه اشفعیلی فی الجنه فا این لکه اند الله شعنن من الشعن اللهم اینی اسألو که ان تختم لی به سعاده فلا تسلب منی ما انا فیه ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. قبول بشه انشاءالله زیارتتون. از راه دور سلام دادید به پیشگاه نورانی و ملکوتی حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها. من باز یادآوری میکنم محضر دوستانی که سوال دارن، شبهه دارن، مطلبی رو برای ارائه کردن دارن، بسم الله 329-25000 با پیش شماره 025 تلفن برنامه هست، 30251 هم سامانه پیام کوتاه ماست که در اختیار شما هست. در محضر سرور عزیز و گرانقدر و استاد فرزانه جناب حجت الاسلام و المسلمین آقای محمدی شاهرودی هستیم. سلام علیکم و رحمت الله. طاعات و عبادات قبول بشه آقا. عیدتون مبارک بشه. سلام علیکم و رحمت الله. ممنون، متشکر بر شما و همه دوستان عزیز. هم مبارک باشه ان شاء الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. عرض سلام و ارادت دارم محضر دوستان عزیز بیننده، عرض سلامتی، طول عمر، توفیقات و زفسون، عرض قبولی طاعات، عبادات، نماز، روزه ها، عرض حفظ این معنویت و روحانیت انشاءالله تا ماه مبارک آینده یا حداقل تا اون که دو ماه آخر که مونده دیگه یواش یواش دشارژ میشن خلق الله از معنوی، دوباره باید ماه مبارک همه رو شارژ میکنه انشاءالله. خدای متعال شاکرم که توفیق نصیب شد خدمت دوستان باشیم انشاءالله که اون چیکه به صلاح دین و دنیا و آخرت ما و دوستان عزیز بیننده هست بر زبان ما و قلم دوستان و تلفن دوستان جاری بشه انشاءالله که برنامه قابل استفاده باشه. حقیقت اینه که این گونه فرازهای عمر انسان، به هر حال عمر ما میگذره، به دست ما هم نیست، عمر برف است و آفتاب تموز، آفتاب به برف بباره آب میشه چه بخواد چه نخواد. اندکی مانده خواجه قره هنوز، یک پنجاه رفته در خوابی، مگر این پنج روزه دریابی. خب بهترین جایی که انسان میتونه عمرش رو صرف کنه، حتی شبهای قدر، همینی که انسان صرف تعلیم و تعلم بکنه. فلسفه وجودی پیامبران همین بوده، و الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب و الحکمه و این کانو من قبل لفی ضلال مبین. پیامبران معلم بودن. پیامبر میفرمود که انما بعثت معلما، من فقط و فقط برای تعلیم مبعوث شدم. و ما باید متعلم باشیم. خود خدای متعال معلمه. الرحمن علم القرآن، علم الانسان. اون تو سری مبارکه علق داریم که اقرأ ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، علم الادم الاسما کلها ثم عرضهم علی الملائکه. خود خداوند متعال. به هر حال تعلیم و تربیت که فلسفه ارسال رسول و انزال کتب هست، تو این برنامه ها هم خواهی نخواهی وجود داره. به هر حال کسی که میپرسه اون دنبال اون علم هست، دنبال اون دانشی است که دربارش سوال طرح کرده، یعنی در سوال و جواب به طور قهری نیاز سنجی وجود داره. و از اون طرف علم هم هست، اینکه در حدیث داریم که انما العلم خزائن و مفاتیح السؤال، علوم گنجینه‌های بسیار با عظمتی هستن، کلید این گنجینه‌ها پرسشه، یعنی انسان با پرسش وارد گنجینه‌های علوم میشه. انشاءالله که با سوال‌های خوب دوستان ما هم استفاده کنیم، بهره ببریم و برنامه قابل استفاده باشه برای هممون انشاءالله. خیلی ممنون و متشکرم. پس عزیزان در خاطر شریفتون باشه، در طول برنامه هم زیرنویس میشه 30251، همین الان پیام شما به دست من میرسه و اگر میخواید تماس بگیرید صداتون ضبط بشه 329-25000 با پیش شماره 025 تلفن هست. خب بریم سراغ پیام ها. استاد گفتن که از کجا بفهمیم که خداوند متعال نماز ما، روزه ما، عبادت ما در ماه مبارک رمضان رو قبول کرده و پذیرفته؟ اصل اینه که خدا قبول کرده، اصل اینه که پذیرفته، مگر اینکه خلافش ثابت بشه دیگه. چون خدایی که جوری نیست که بگیم که قطره ای نمیپذیره، چون دلش نمیخواد بپذیره. این ماها باشیم میگیم که ممکنه قبول کنیم، ممکنه قبول نکنیم، منطق هم پشتش نیست، حکمت هم پشتش
نیست. اما خدا که حکیمه، همه کاراش از رو حکمت، حکمت اقتضا میکنه، عدالت اقتضا میکنه، رحمت اقتضا میکنه که بنده زحمت کشیده ازش قبول بشه. پس اصل اینه که قبول میشه الا ما خرج به دلیل، مگر اینکه عواملی باعث عدم قبولی بشه. مثلا این خدا رو که یک سپاس شراب بخوره، خب تا 40 روز نمازش قبول نمیشه، نه که نباید بخونه، نباید بخونه ولی قبول نمیشه. یا مثلا کسی که بخواد بعضی از حقوق به گردنش باشه، مثلا حقوق مالی که حالا بهتون گاهی باعث بطلان عمل هم میشه، یا مثلا لباس غصبی باشه، جا مکان غصبی باشه، باعث بطلان نماز هم میشه، ولی حالا گاهی باعث بطلان نمیشه بعضی از حقوق، ولی مثلا فرض کنید که مردی زنشو اذیت کنه یا زنی از خونم که حق شوهر رو مراد نکنه، اینها یکی از پیامدهاش همینه که عملشون قبول نمیشه. پس وجهی برای عدم قبولی نیست، مگر اون مواردی که خود ما باعث عدم قبولی میشیم. از طرف خدا هیچ موردی نیست که خدای متعال دلش نخواست عمل ما را قبول کنه، این درست نیست. اگر عدم قبولی هست از طرف ماست، کاری کنیم که اون موانع و اون آسیب ها در عملمون نباشه. حالا من که تو رو مثال زدم، در روایت بازم مثال های دیگه هم هست. درست. مثلا فرض کنید کسی صدقه میده بعد منت میذاره. مثلا استاد مثلا بعضی دنبال یه نشونن، مثلا یه اتفاقی، یه چیزی که عملا ببینن آیا خدا قبول کرده یا نه، این اون نشانه ها نمیشه گن. مثلا اگر مثلا یه اتفاقی افتاد، یه لطفی در حقشون شد، نمیشه گفت اون لطف به خاطر قبولی اعمال هست. چون اصل این اعمال پاداشش اینجا نیست، یا برعکسش ها، عکسش همینطوره. اگه مشکلی پیش اومد نمیشه گفت این مشکل به خاطر اون کاری که انجام شده، به ندرت اینجوریست. بنابراین چون اصل این اعمال برای دنیا نیست و اون فایده دنیای مکافات دنیایی اصلا قابل قیاس با اون حقیقت اخرویش نیست. اگه مثلا فرض کنیم ما در دنیا یه کاری برای ما خاصیتی داشته باشه، یه فایده داشته باشه، حکمتی داشته باشه، این یک آخرت بی نهایته. نگفتم هزار، نگفتم میلیون، نگفتم صد، چی گفتم؟ بی نهایت. بی نهایت اندازه نداره. آره اصل اونجاست، این طرف خیلی مهم نیست. درست. ولی حالا ایبیم نداره انسان بعضی از تلنگرها رو داشته باشه، خوبه، و خطایی میکنه یه پس گردنی میخوره، خوبه که بگه پس گردنی به خاطر اون خطاست، چون این واقعیت داره که انسان یه گناهی بکنه توفیق ناموسه ازش گرفته میشه. درست. اینا هست، اما ملازمه نیست، ملازمه قطعی نیست. بسیار خب، خیلی ممنون و متشکرم. بیننده بزرگواری تماس گرفتن، سوال پرسیدن، بشنویم. بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت شنوندگان عزیز سلام عرض می‌کنم، وقتتون بخیر باشه. سوالی داشتم کارشناس محترم برنامه که انگشتر عقیق، فیروزه و مانند آن چگونه میتواند از نظر عقلی و منطقی نسبت به افزایش رزق و روزی و سلامتی تأثیر داشته باشد. ارادتمند شما و شنوندگانتون حسین ظفرآبادی از ظفرآباد شیراز. بسیار خب، خیلی ممنونم از آقای ظفرآبادی. بفرمایید جا. عرض کنم که این گونه موارد که جای عقل نیست، جای علمه، جای علم هست و جای شعر که تأثیر داره یا ندارد باید تجربه کرد. بله. از تجربه ثابت میشه، چون عقل کلیات رو میفهمه، مفاهیم رو میفهمه. عقل فقط میگه امکان داره. از عقل بپرسیم که آیا ممکنه که انگشتر عقیق باعث زیادی روزی بشه، میگه امکانش هست. اما اینکه ثابت کنه نه، چون جزئیه، چون مصداقه، عقل ورود نداره، جز همین امکان هیچ حرف دیگه نداره. اما از طریق شعر خوب رسیده، وقتی که مخبر صادق گفته، اون کسی که همه خبرهاش درسته و یقینی است، وقتی خبر داده بس درسته. وقتی در علم مثلا ثابت شد، آزمایش کردن، عده اومدن نگاه کردن، دیدن که مثلا فرض کن از 10,000 مورد کسانی که انگشتر عقیق به دست کردن، درصد بالای مثلا 90-95% روزشون خوب بود. یک حالا واقعا خاصیتش هم همینه، یعنی انگشتر عقیق یا نه، خواص زیادی داره، خواص زیادی داره. پس این که فرمودن از راه عقل ثابت بشه، جای عقل نیستا، نه این که عقل مخالفت کنه. عقل بگه من جزئی از خبر ندارم، در توان عقل نیست، میتونیم بگیم رسالتش نیست. آره. عقل رسالتش جای دیگه هست، فقط میگه بله ممکنه
ازش بپرسی که ممکنه که انگشتر عقیق باعث زیادی روزی بشه میبره، امکانش هست، محال نیست، استحاله عقلی نداره، اما بیشتر از این دیگه عقل جلو نمیره. ولی علم چرا؟ اگه مثلا فرض کنید که یک مؤسسه بخواد پژوهش انجام بده، درصد زیادی که البته استقلال ناقص دیگه، حالا میبینه که از مثلا 10,000 مورد که آزمایش کردن مثلا بالای 90% 5%شون این اتفاق افتاد، اون وقت علم اینجا میاد میگه یه فرضیه مطرح میکنه، میگه انگشتر عقیق باعث زیادی روزی میشه. یا اینکه نه از طریق آیات و روایات رسیده باشه که ما در روایات داریم مطلب رو. بعد حالا انگشتر دیگه چی استاد گفتن؟ فیروزه؟ فیروزه هم هست، دور هم هست، اونا هم خواصی دارن. من جزئیات خواصش هم تو ذهنم نیست، ولی تو روایات همه رو داریم و هر برای هر کدام روایات زیادی داریم، تو وسائل شیعه جاهای دیگه فراوان داریم راجع به خواص این سنگ ها. بعد حالا ما از روایت اون دوستانی که اهل اربعین و زیارت اربعین هستن، اون روایت مشهور و معروف امام عسکری حتما در خاطرشون هست که فرمود از نشانه های مؤمن 4 چیزه، یکی 5 چیزه، برای یکیش انگشتر به دست راست کردن، درست استاد؟ تختم به یمین. بعد این دست راست در چیز داره، یعنی دلیلی داره، علتی داره، نشانه ای، همش نشانه ایه. شما میخواید ببینید که شیعه کیه غیر شیعه کیه، فقط همین، یعنی اگر کسی انگشتر به دست شب کرد ایبی نداره، مخصوصا کسی که دو تا انگشتر داره، سه تا انگشتر داره، ایبی نداره دست چپ هم بکنه، اما دست راست رو حداقل پوشش میده با انگشتر. این همش اینجوریست. اونا البته خواص دیگه هم داره، ثواب هم داره، کار دیگه هم هست، تو نماز هم ظاهرا بله اونم ثواب داره. مثلا پیامبر تو بخشی از عمرشون انگشتر دست چپ میکردن بعد دست راست. از امام عسکری پرسیدم، گفت بله، ما زمانی دست چپ، پیامبر زمانی دست چپ میکردن، بعد اواخر عمرشون دیگه اون که سنت شد و باقی مون دست راسته، ولی خب ایده هم به دست چپ میکنن. خب خیلی ممنونم، بریم تلفن بعدی رو بشنویم. سلام، ممنون از برنامه خوبتون. یه سوال داشتم، این که در افای شمس آره سند معتبری داره یا نه؟ ممنون میشم کارشناس برنامه جواب بدن. ممنون. اینجوری که من متوجه شدم رد و شمس منظورشون بود. شرف شمس یا رد؟ شرف شمس گفتن یا رد و شمس. آره صداشون رو یه مقدار بچه ها تقویت کنید توی استدیو. خب استاد بفهمه شرف و شمس اول چیه؟ عرض کنم روز 19 فروردین که گذشت دیگه، حالا گذشت داره. نسبت خورشید با زمین در بهترین حالاته در طول سال، چون اینا کرات آسمانی با هم نسبتی دارن دیگه. این نسبت در روز 19 فروردین در طول سال در بهترین و مناسب ترین حالات قرار میگیره، ولذا به اون روز و اون لحظه ای که این دوتا کره، دوتا جرم در اون حالت خوب قرار میگیرن میگن شرف شمس. که شمس مثلا اشراف داره یا حالا هر معنی دیگه. خب بعضی ها برای اینکه ببخشید دوستان، یک روز مشخص در سال فقط فقط 19 فروردین، فقط 19 فروردین، بقیه دوتا دیگه شرف شمس نیست، این خاص. حتی بعضی ها گفتن مثلا 20 که به نظرم هم 19 هم فروردین درسته. خب حالا بعضی ها ارز کنم که یک تلسم خاصی رو، یک شکل خاصی رو که 5 ظاهرا از اسماء خدا، 4 از اسماء خدا هست، به شکل خاصی، شکل تلسم خاصی رو انگشتر حک میکنن، این کار رو روز 19 هم فروردین انجام میدن، بعد اون انگشتر میگن شرف شمس. بکن انگشتر، انگشتر اون نگینش هم اصلا عقیقه، یعنی انگشتر خاصی با نگین خاصی نیست، نه فقط چون اون روز این کار کردن خودشون میگن شرف شمس. تا حالا اگر راست بگن در همون روز این کار کرده باشن دیگه، ما با فرض این که قبول کنیم. در رابطه با اون تلسم که حالا مرحوم شیخ بهایی توی از کتابشون آوردن و مرحوم حسنزاده آملی آورده بودن، اون 1001 نکته به نظر اینجوری میاد، در حاشیه از کنم الجنت الوافیه مرحوم کف امی اصل مطلب از امیرون اسلام نقش شده، یک تلسم خاصی که گفت فرض این تلسم مثلا داشته باشه، فرض کنم روزش زیاد میشه یا بلا ازش دفع میشه چیزی از این قبیل، اون تلسم خاص رو انگشتر حک میکنن و اسم اون انگشتر رو میذارن شرف شمس. خب وقتتون بخیر باشه انشاءالله. دوستان عزیزی که برنامه بیان رو میبینن چه از شبکه نور و چه از شبکه قرآن و معارف سیما، بهترین ها رو برای شما آرزومندم. 3251 هم سامانه پیام کوتاه ماست که در اختیارتون است، لطفا پیامک دیگه اسمش کوتاه
سوالاتتون رو ارسال بفرمایید. برخی از سوالا خیلی مفصل هست. 912 4 شماره پایانی 9659 گفتن که استاد فرمودن که شب اول قبر همون لحظه ایست که انسان از دنیا میره، پس چرا تلقین رو بعد از خاک سپاری و در قبر انجام میدن؟ عرض کردم شما دو مطلب رو از هم جدا کنید. یه وقت ما نگاه برزخی داریم، از اون بر نگاه میکنیم، در حالت احتضار انسان چشمش به برزخ باز میشه، قبض روح شد دیگه تابع احکام برزخ میشه. حالا این طرف چه اتفاقاتی میفته او با اینا کار نداره، نظارت میکنه، اشراف داره، میبینه کیا تو تشییع جنازه شرکت کردن، کیا تو دفن شرکت کردن، کیا ازش تعریف کردن، اینا رو میبینه. اما بدن یه لباسی که در آورده میبینه با اون لباس دارن چی کار میکنه. پس اصل اون طرف رو ما براش یه حساب باز کنیم، از اون طرف کی انسان مرده و تا به عالم برزخ همون لحظه که قبض روح شد. از این طرف هست دستورات شرعی اعتباری و مستحب و حالا سنت هایی، اینا رو از هم جدا کنیم. بله. این طرف تلقین رو کی باید خوند؟ موقعی که از دنیا رفت؟ نه، موقعی که گذاشتن تو قبر، بعد هم وقتی روش پوشوندن دو تا تلقین باید مستحب بخوند. بله، بعد اینکه خاک هم ریختن. این دیگه دستور شرع. از این طرف نماز لیلت و دفن رو کی بخونه؟ شبی که دفنش کردن، نه شبی که مرده. ممکنه 4-5 شب فاصله باشه بین اون زمان قبض روحش با زمانی که دفنش میکنن. این نماز باید اون شب دفن هم باید شب باشه، روز نمیشه خون، صبح دفنش کردن این نماز نمیشه خون. تو برزخ این حرفا نیست. درست. این طرف اگر یک هفته هم فوت کرده باشه طرف، وقتی که دفنش میکنن اون شب دفنشه و اون نماز خونده بشه. خصوصا مگه خاصیت نداره؟ چی؟ مثلا چرا؟ نماز شب لیلۃ الدفن مثلا چرا؟ نماز خب این خاصیت مال وقتیه که لیلۃ یعنی شب از این برام میمال وقت. اون طرف زمانی نیست، اون طرف این تلقین خاصیت داره در سوال نکر و منکر. خب اصلا طرف از دنیا رفته یک هفته قبل از این سوالات پرسیدن دیگه. نه، اون موقعی میپرسن که دفنش کردن و مشیعین برگشتن. آها، از این طرف عرض میکنم. بنابراین دو تا اگه این دو تا حساب از هم جدا کنیم، سوالا همه حل میشه، پس این مشکلات و این شبهاتی که تو ذهن انسان هست همش حل میشه. بعد حالا یه نکته، میت رو که در قبر میگذارن، حالا زارن استحباب هم داره که یک نفر شونش رو مثلا دو دست آره دو تاشونش بگیره. این برای چیه؟ مگه اون جسم دیگه نمیخوام اینم جسم اون توجه داره. خب عرض کردم که روح به این بدن توجه داره، در واقع او درک میکنه. موقعی هم که زنده بود این بدن، این گوش که درک نمیکرد، این مغز که درک نمیکرد، اینا وسیله بودن، ابزار بودن. چشم انسان مثل عینک میمونه، عینک که نمیبینه، که عینک ابزاره. اون بدن هم موقعی هم که زنده هست، موقعی هم که روحش تعلق داره، باز اون کاری نیست، نفسه که متوجه میشه. اونجا هم نفس توجه داره به این بدن و این چه داره میشنود و اثر میکنه. ولی داریم که وقتی تلقین دوم که خونده میشه، اون فرشته ها میگن نکر و منکر، میگن برگردیم اون چه محسن ازش بپرسیم رو بهش تلقین کردن دیگه، لازم نیست که بخوام پرسش رو عمل بیاریم. این برای مؤمنه دیگه استاد. بله بله. این هر کسی که به این شکل نیست. نه، اونایی که اصلا غیر مؤمن که بخوام، یعنی میگم غیر مؤمن رو بیان بهش تلقین بدن فایده داره؟ نه، فایده نداره، چون این تلقین رو با این گوش و با این ادراکات ناسوتی درک نمیکنه. با همه وجودش درک میکنه، هم وجودش کفر درش اشراف شده، فسق و فجور درش اشراف شده. شما نمیتونید سنگ رو تبدیلش کنید مثلا به میوه. این سنگ خاصیتی، سنگ ماهیتش ماهیت سنگه، اون ماهیتش عوض شده. اون ماهیت شما چی تلقین کنی تأثیری نداره. و حالا بارها هم این رو استاد فرمودن که وقتی واژه مؤمن رو به کار میبریم، کلمه مؤمن گفته میشه، نه این مؤمنی که در بین ماها مرسوم می طرف خیلی آدم مؤمنی، نه، کسی که ولایت امیر المؤمنین و اهل بیت عصمت و طهارت رو داره، در واقع در این اصطلاح بهشون میگن مؤمن. خب بریم روی صفحه ببینیم سوالی که در فضای مجازی، گاهی برخی از سوالات و شبهاتی که در فضای مجازی هم مطرح هست رو دوستان آماده میکنن در اختیار ما قرار میدن. گفتن که اگر انتخاب دین باید از روی
تحقیق و آگاهی باشد، پس چرا کودکان را از کودکی به نماز و عباداتی که در دین اسلام آمده است وادار میکنیم؟ یعنی منظورشون اینه که اون که تحقیقی نداره دیگه، بچه بهش بگی نماز بخون. بله، اون تا انقدر که به حد بلوغ نرسیده تابع پدر مادرش، اگه پدر مادر کافر باشن اونم تابع پدر مادرش از لحاظ فقهی. یعنی مثلا این بچه هم نجسه اگه مثلا با رطوبت دست انسان بشه، این بچه 6 ماهه تابع پدر مادرش، از موقعی که به حد بلوغ رسید دیگه خودش باید تصمیم بگیره. اگر ایمان انتخاب کرد خب میشه مؤمن و احکام ایمان برش مترتب. اگه راه کفر رفت آزاده، من شاء فلیومن و من شاء فلیکفر. بله، تحقیق از اون زمانی است که انسان به حد شعور و بلوغ رسیده باشه، نه اون زمانی که هنوز به این حد نرسیده. اونجا یه تکالیفی بر پدر و مادر هست، از جمله اینکه رفتارشون با این بچه رفتار مؤمن و مسلمان باشه، از جمله اینکه نماز یادش بدن، حتی نماز تمرین کنه، پیگیری هم کنن، جدیت هم به خرج بدن که بچه قبل 15 سال هم نماز بخونه، روزه بگیره. حالا برای بشه که کل گنجشکی میگن روزه رو. آره این تا ظهر. آره، به هر حال اون تکالیف که پدر و مادر دارن اونها دستورات شرعه، ولی تأثیری در انتخاب اون شخص نداره. ما کم نداریم کسانی که مثلا فرسون 20 سال 30 سال عمرش گذشته بعد اومده یه باره همیشه پشت پا زده، گرچه ما معتقدیم اینها قبلش هم ایمانی نداشتن. کسانی که میگن ما از دین از اسلام برگشتیم، ما معتقدیم که قبلش هم مسلمان نبوده، چنان که الان هم میگه من فلان آیین رو انتخاب کردم، دروغ میگه، اون آیین رو هم انتخاب نکرد، یعنی به اون آیین هم ایمان نداره. رو هوس گفتن اصلا اونجا فرض کن شهوترانی راحت تره، پس بریم اونجا. اینو من تاکید میکنم چون بعضیا دلخور میشن، بعضیا نگران میشن، میگن که فلانی مثلا از دین برگشت، مرتد شد، چنین چنان شد، برمی آشوبند و برمی آشفته میشه. چند وقت قبلش مثلا نماز میخونده، روزه هم میگرفته، بعضیشون به ظاهر خیلی هم مقید بودن. همون موقع هم ایمانش ایمان استوار و ریشه دار نبود، ایمان تقلیدی بود، به تقلید از پدر و مادر، جو جامعه وادارش میکرد اون کار رو انجام بده. اگر ریشه دار بود، اگر سرسر حوادث هم که همه بهش حمله میکردن، ایمانش از دست نمیداد. اگر ایمان ریشه دار بود با یه باد به باد فنا نمیرفت، پس ریشه دار نبود. از اون طرف هم که من اونجا رو انتخاب کردم، اونم دروغ میگه، چون معقول نیست که انسان خیر رو شر رو بر خیر ترجیح بده، خیر رو رها کنه بره به سراغ شر. بله، ظلمت رو بر نور ترجیح بده، باطل رو بر حق ترجیح بده. اسلام حق است، غیر اسلام باطله. این اون که میگه من باطل رو ترجیح میدم، یا دروغ میگه یا عقلش از دست داده. و چون این عقلش از دست ندادن باید چی بگیم؟ دروغ میگه دیگه. بله دیگه. خب خیلی عالی، ممنون و متشکرم. 3251 هم باز در اختیارتون هست که پیام بدید، سوال بپرسید، تلفن هم که مرتب زیر نویس میشه. ببینیم بیننده بزرگواری که تماس گرفته بودن صداشون ضبط شده، سوالشون چیه؟ با عرض ادب و سلام و احترام و عرض تبریک عید سعید فطر و عرضی قبولی طاعات و عبادات، از محضر استاد عزیز ابتدا میکنم بفرمایید که این که در قرآن آمده که عرش خداوند بر روی آب بنا شده بوده به چه معنیه؟ خیلی متشکرم. ارادتمند شما غلامرضا جهانگیر من. خب استاد، عرش خدا بر روی آب. بله، در قرآن داریم که هو الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام و کان عرش و علی الماء لیبلوکم ایکم احسن و عمل. معنای عرش به معنای صندلی است که سقف داشته باشه. البته هر سقفداری رو عرش میگن، عروش تو قرآن داریم. این استوای بر عرش در واقع معنای به تخت نشستنه. میگیم سلطان به تخت نشست، معنیش این نیست که رفته رو صندلی نشسته، معنیش این قدرت رو به دست گرفت، داره کشور رو اداره میکنه. اون مجاری اداره عالم و مجاری تحقق ربوبیت خدای متعال رو بشوین عرش. بله، از طریق عرش ربوبیت خدای متعال در همه عالم اعمال میشه. پس خدا بر عرش است به این معناست، ان الله علی العرش استوا، یعنی خدای متعال همه عالم رو داره اداره میکنه. حالا این مجاری قدرت خدای متعال
اگه از نظر عالم ماده حساب کنیم، بله اولش دخان بوده، اولش ماء بوده، اولش مایه بوده. پس این عالمی که الان با این همه عظمتش که وسعت پیدا کرده که حالا همش نسبت به عوالم دیگه صفر تقریبا، یعنی این عالم ماده با همه طول عرضش نسبت به عالم مثلا ملکوت یک در مقابل مثلا چند میلیون میشه. منظورتون از عالم مجموعه زمین و کره زمین که نیست؟ چرا دیگه، زمین و آسمان و همه اینها میشن، یکی از اونها در واقع زمینه، زمین یکی از اونهاست. خب یعنی همه آب بوده، همه دخان، حالا دخان به معنی ابر و دود و مایع و به همه معانی استعمال شده. بنابراین اول پیدایش این عالم که حالا انقدر بزرگ شده، این کرات و این چیزها، اصلش یک توده بخاری شکل، یک توده مایع شکل مثلا بوده که از اون وسعت پیدا کرده به این عظمت رسیده. پس کان اشعاع الماء یعنی شروع این عالم به اون شکل بود، دوباره هم برمیگرده به همون شکل، دوباره هم باز این توماری که منتشر شده باز در هم پیچیده میشه و میشه همون اولش، با وقوع قیامت این اتفاق میفته. بنابراین این که عرش خدا بر ما بود، یعنی در این عالم، این دنیا رو عرض میکنم، عوالم دیگه نه، گفتیم که ما 4 عالم داریم، عوالم هستی 4 است. بس ما رو عالم ناسوته، رو عالم ماده است. در عالم ماده ابتدای شروع دخان بود، ماء بود، مایع بود، تا اومد این وسعت رو پیدا کرد دوباره هم برمیگرده میشه همون چیز که بود، وقتم باز عرش خدا میشه بر همون ماده. اما بقیه عوالم هستی که اونا دیگه حساب خودشون دارن. بله بسیار خوب، خیلی ممنون و متشکرم. ما توفیق داریم برنامه بیان رو از شهر مقدس قم و از جوار حرم نورانی بی بی جانمون حضرت کریمه اهل بیت فاطمه معصومه سلام الله علیها تقدیم میکنیم. میگن که خوشبخت قوم و طایفه، ما مردم قمیم، جاروکشان خواهر خورشید هشتمیم، اعجاز این ذریح که همواره بی حد است، چیزی شبیه پنجره فولاد مشهد است. انشاءالله که خدا به همه تون توفیق بده و قسمتتون بشه زیارت نورانی و ملکوتی حضرت کریمه اهل بیت فاطمه معصومه علیها السلام. بله، بوی مدینه میوزد از شهر ما، بیا ما در کنار حضرت زهرا نشسته. بلاه شکر، الحمدلله رب العالمین که زیر سایه بی بی جانمون هستیم و انشالله قدردان نعمت ایشون باشیم در شهر مقدس قم. و البته بیننده های عزیزی که در گوشه و کنار ایران پر افتخارمون هستن، انشاءالله به زیارت بیان و طبق وعده ای که از چند امام معصوم داریم که هر کس ایشون رو در قم زیارت بکنه، وجبت له الجنه، بهشت بر او واجب میشه. برنامه بیان پاسخگوی سوالات شما، تلفن داریم. وقت بخیر، مالی دارم از کارشناس محترم برنامه در مورد داخل استودیو صدا نداریم. سلام، وقت بخیر، مالی دارم از کارشناس محترم برنامه در مورد کشتن حیوانات. میخوام ببینم که آیا کشتن حیواناتی نظیر مورچه در خانه آیا موجب قساوت قلب و دوری ما از خدا میشه یا خیر؟ تشکر میکنم. ملیه چراغی هستم از قم، موفق باشید. خب خیلی ممنون از این خواهر بزرگوارمون. استاد کشتن حیوانات، حالا منظورم این حیوانات حشراتی که گاهی خلاصه در دور بر ما هستن. حیوانات دو دسته میشن، حیواناتی که موزی اند و اذیت میکنند و خب اونا رو اختر موزی قبلا یوزیک. یعنی چی؟ بکشم قبل از اینکه آزار به ما بدن؟ آره. خب میگه مثلا فرشون عقربه، ماره، نمیدونم روتیله یا چیزی از این قبیل، و یا شبیه اینها که اذیت میکنن، مثلا مگس، خب اذیت میکنن مگس دیگه، اینا کشتنشون اشکال نداره. دست اون کسانی، اونایی که حیواناتی که موزی نیستن، حالی بکارمونه، اونم جان دارن، اونم زنده هستن، اونم ارز کنم که مخلوق خدا هستن. به قول حرفوم فردوسی، میازار موری که دانه کش هست، که جان دارد و جانش خوش هست، اونم جان داره، اونم برای خودش. چرا ما باید جانشو بگیریم؟ بله این بی اثر نیست، حالا آثارش قصابت باشه که امکانش هست، چون اینکه انسان خیلی راحتی جانداری رو میکشه خود به خود واسه قصابت میشه، یا آثار دیگه داره، اون بس دیگه است. پس بله، اونایی که
مزاحمند و موذی، اونا اشکال نداره، تکلیفی هم برای انسان نیست، ضمانتی هم به گردن انسان نمیاد. اما اونایی که موذی نیستن که البته خودشون با دستای مختلف میشن، اونا رو نه وجهی نداره که انسان بی خود بکشه، جز اینکه بخواد مثلا تفریح کنه یا تفننی داشته باشه یا اینکه همون آدم قسی القلبی باشه. حالا اصلا قصاوت قلب میاره، یعنی امکانش هست، چون همین که انسان راحتی موجود جانداری بی جان میکنه، ولی زمان مثلا بعضی از شغلا که کراهت داره، مثل قصابی که مثل قصابی که مغازه قصابی دارن، نه اونایی که زابه هنزه خودشون زب میکنن، خودشون تیکه تیکه میکنن، الان که دیگه همش ماشینه شده. علت یکی از علل کراهتش همین اینی که باعث قصاوت میشه. و حالا فرق میکنم اصلا مثلا سوسک، الان خانم اصلا از سوسک خیلی میترسن، ولی سوسک واقعا کاری نداره، موزی نیست دیگه. حالا اینو باید عرف تشخیص بدید موزی هست یا نیست. اگر واقعا اذیت میکنه، اگر آلودگی ایجاد میکنه، اگر درد سر داره، بله میشه کشت. بله خب خیلی ممنونم. تلفن بعدی رو بشنویم. سلام عرض میکنم خدمت استاد محمدی عزیز و مجری عزیز. سوال این که ما وقتی از این دنیا میمیریم، مردم میمیرن، بالاخره خب جسم میمونه، روح میره عالم برزخ. آیا وقتی که با نفخ صور اول از برزخ منتقل میشیم به قیامت، آیا اینجا هم مرگی هستش؟ اگه مرگی هست به چه صورته؟ یعنی برزخی ها هم میمیرن بعد منتقل میشن به قیامت یا خیر؟ تشکر میکنم از استاد عزیز و مجری توانا، التماس دعا، خدا نگهدار. سلامت باشید، خیلی ممنونم از شما. خب استاد، منظور اون قیامت کبرایی که برپا میشه و همه میمیرن. بله، انسان باز دوباره از برزخ میمیره و وارد قیامت میشه. در قرآن داریم که ربنا امتنا اثنتین و احییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا. پروردگارا دو بار ما رو میراندی، دوبارم زنده کردی، الان هم که داریم به گناهانمون اعتراف میکنیم، میشه بار سوم. یعنی منظور لحظه قیامته که دارم میگم. قیامت. بله. تو قیامت اعتراف میکنم به این که این دوتا مرگ، یکیش از دنیا به برزخه، یکی از برزخ به قیامت. دیگه هم مرگی نیست. قیامت که شد دیگه مرگو میکشندش. دیگه مرگ از اون بعد میمیره، دیگه مرگی وجود نداره. مرگ رو میکشن؟ بله. چجوری؟ شیر زب مثل گوستان میارم اونجا زبش میکنم به اهل محشر، میگم ببینید که مرگ مرد دیگه، مرگی خبری نیست از این به بعد دیگه. همه مگه مرگ چیزی هست که مثلا بکشنش؟ حقیقت مرگ که هست، قرآن هم باش چیده. یه پله، یک ممره، یک معبره. هوالذی خلق الموت والحیات، خلق به موجود وجود داشته باشه تعلق میگیره، نه به عدم. هوالذی خلق الموت، موت وجود داره. پس مثلا دو تا مرگ داره، سه تا حیات، یه حیات تو دنیاست، یه حیات تو برزخه، یه حیات هم تو قیامت. حیات قیامت دیگه پشت مرگ نیست. حیات دنیا مرگی است که انسان رو به برزخ منتقل میکنه، حیات برزخ مرگی است که انسان رو به قیامت منتقل میکنه. این آیه قرآن بود که من خوندم که ما دو تا مرگ داریم، مثلا اونا چون حیات سوم رو که دارن اعتراف میکنن، زنده هستن، حرف میزنن، معلومه که زنده هستن که دارن اعتراف میکنن، اونو نگفته. مطلب این که با سور اسرافیل نه تنها اهل زمین میمیرن که اهل آسمان هم میمیرن. یه حدیث از امام سجاد علیه السلام داریم که سور اون چیز اسرافیل با اون سور معروفش وارد میشه و این سور دو جهت داره، دو طرف داره، یک طرفش سمت آسمان هست، به تعداد موجودات زنده هم سقف داره و یک طرفش سمت زمینه. وقتی به سمت اون آسمان که میدمد، تمام اهل آسمان میمیرن و موجود زنده باقی نمیمونه. اون طرف که به سمت زمین، همه اهل زمین رو میمیراند. اینجاست که خدای متعال وقتی سوال میکنه لمن الملک الیوم، هیچ کس نیست که جواب خدا رو بده، خودش میفرماید لله الواحد القهار. ولی سوال میکنه، خودش هم جواب میده، چون کسی دیگه وجود نداره. پس با سوره اسرافیل همه میمیرن، حتی اهل آسمان هم که مرگ ندارن، فرشته ها هم که مرگ ندارن، با اون سور میمیرن. حتی خود اسرائیل هم اونم با اون سور میمیرن. به بعضی وقت چیزا داریم که از کنم که اسرائیل جان اسرافیل رو میگیره، بعض خود خدا جان اسرائیل رو میگیره. اما بعضی از نقل هم هست که نه، او هم با سور میمیرد و فقط اسرافیل میمونه که خدا هم
اسرافیل رو هم خود خداوند قبض رو. بنابراین موجود زنده باقی نمیماند و همه میمیرن. بله اون مرگی که از برزخ به قیامته با این مرگ فرق میکنه، چون این مرگ از کنم که جنسش جنس ضعیفتری است تا اون جنسی که انسان میخواد از برزخ به قیامت کبرا منتقل بکنه. یعنی اون مرگ راحت تر از این مرگه؟ راحتی نمیشه گفت، فقط میشه شدت و ضعفش رو گفت، چون عالم شدت وجودش بارها بیشتر میشه، همه چیز شدتش شدت بیشتری داره. پس بله از برزخ هم انسان ها میمیرن و در عالم در قیامت کبرا وارد میشن که اونجا یوم الحساب هست و به حساب رسیدگی میشه و تکلیف افراد اونجا مشخص میشه. بعد اصلا فلسفه این مشخصه که چرا حالا دوباره همه میمیرن؟ برای اینکه دیگه پایین این قافله به پایین راه رسیده دیگه، این قافله در حال حرکته، به جای رسیده که دیگه آخر خطه. این قافله وقتی که حرکت میکنه، اون قافله سالار در گذشته اینجوری بود، تا خود سور هم به همین معناست. در گذشته شیپورهایی داشتن که یه شیپورچی هم بود که نزدیک همون فرمانده یا اون رهبر کار قافله بود، اگر خطری تهدید میکرد بهش میگفت این سور رو، این شیپور رو به این شکل بدن. اهل کاروان میفهمیدن که خطری تهدید میکنه، باید سنگر بگیرن. باید وقتی که به مقصد میرسیدن میگفت به این شکل بدن. اون سور اول دمیدن اول اینه که دیگه شما به آخر خط رسیدید، راه تموم شده، اینجا مقصده. سوره دوم اینه که خب حالا که اینجا اومدید باید به حسابتون رسیدگی بشه، که اولیش سوره اماته هست، شیپور مرگه، دومیش هم سوره احیاست، شیپور زنده کردنه، شیپور حیات. پس خود این سور پس کردم، سور معنای اون قدیم مثلا شاخ پرسون گاب اینها رو خالی میکردن توشو، از یه طرف که میدن از اون طرف شبیه شیپور و صدا و مثلا سور به اون معناست. اون حالا واقعا صدای اون موقع جنس شنیده میشه، جنس از جنس ملکوته، از جنس این صداهای ناسوتی نیست. دنیایی هم ملکوتو میشنوه؟ بله بله، با هم صدای ملکوتی است که همه یک بار میمیرن، ولی اگه پاس ناسوتی باشه باید به ازای هر نفر یه مورد در که با یه سور همه میمیرن. درست، خیلی ممنون و متشکرم. بعد استاد این اتفاق یک بار، یعنی بله، یک بار میفته در کل خلقت و عالم. وقتی که این قافله به آخر خط رسید با اون سور متوقف میشه. گفتم که شیپورچی، اون فرمانده به شیپورچی میگه سور بدم که به منزل رسیدیم. درست، اینجا توقف داریم. توقف که تموم شد، اون اتفاقاتی باید تو منزل بیاد که اونجا نظام عوض میشه، نظام نوعی، نظام جدیدی به وجود میاد. دوباره به اون شیپورچی دستور داده میشه که در شیپور بدم که اینها بلند شن و قیام کنن برای رسیدگی به حسابشون. خب حالا که بحث اون بحث شیرین مرگ است و خلاصه برزخ و قیامت و اینا، یه سوال دیگه هم بخونم تو این زمینه به دست ما رسیده. حالا این عزیزمون علوزه خودشون معرفی نکردن، گفتم که اگر برزخ برای این است که روح بیشتر پیشرفت کنه، یعنی اونجا هم چیزهایی که مثل کلاس درس که روح رشد کنه وجود داره. دو نکته رو دوستان توجه داشته باشن. نکته اول این که فلسفه برزخ فقط برای رشد و برای اصلاح و برای تعلیم و تربیت نیست، گرچه این هست توضیح میدم، اما فقط برای این نیست. فلسفه برزخ اینه که اون کسانی که از اول دنیا تا آخر دنیا به دنیا میان، باید اینها در یک توقفگاه موقت بمونن، چون هر کاری که انسان انجام میده ممکنه به صدها هزاران مورد از 10,000 سال پیش اثر گرفته باشه و ممکنه اثر بذار روی مثلا 1,000,000 نفر انسانی که 1,000 سالگی به دنیا میان. این یک کار ممکنه اثر گرفته باشه از گذشته، ممکنه اثر بذاره بر آینده. اینه که باید یه جای موقت اینا جمع بشن، بعد یک جا وارد بشن که به حساب ها یک بار رسیدگی بشه. درسته، ولی اگه بخواد هر کس میره بره اون وقت کسی میخواد بره بهش، معلوم نیست که کاری که انجام داده چه آثاری داشته، چه پیامدهایی داشته، پیامدهای مثبت و منفی. برزخ فلسفش اینه که این توقفگاه موقت باشه که همه یک جا جمع بشن، قیامت کبرا برپا بشه، به حساب رسیدگی بشه. اما بله در برزخ استکمال هست،
ما معتقدیم که حتی در بهشت هم استکمال هست، یعنی در بهشت خلد هم استکمال هست، در برزخ تربیت هست. بچه های مؤمن که از دنیا میرن، فاطمه زهرا سلام الله علیها در اونجا تربیتشون میکنه، ابراهیم و هاجر و ساره همسرش اونها اونجا تربیت میکنن. تعلیم هم هست. امام کاظم علیه السلام فرمودن من مات من شیعتنا و اولیائنا ولم یحسن القرآن یا لم یحسن القرآن علم فی قبره لأن درج الجنه بعد دعای القرآن فیقال لقار القرآن اقرأ ورق. فرمود هر کسی از دوستان شیعیان ما که از دنیا رفته باشه قرآن رو خوب فرا نگرفته باشه، خوب قرآنی نشده باشه، تو برزخ اونجا براش کلاس میذارن، تعلیمش میدن، چون تعداد درجات بهشت به تعداد آیات قرآن و روز قیامت میگن بخون برو بالا و جایگاه انسان به میزان قرآنی بودنش تو بهشت مشخص میشه و شیعان اهل بیت نباید کمبود داشته باشه، این کمبود باید تو برزخ جبران بشه و با این کلاسایی که گذاشته میشه جبران میشه. بسیار خیلی ممنونم از شما حضرت استاد، سایتون مستدام باشه، ممنونم استفاده کردیم. دوستان عزیز از شما هم ممنونم، برادران و خواهران ایمانی خودم که چه در استان قم چه در گوشه و کنار ایران اسلامی همراه ما بودید، انشاءالله برنامه ما مورد توجهتون قرار گرفته باشه. خب تعداد سوالات زیاد بود دیگه، ما بنزه وسع برنامه بخشی از اونها رو جواب دادیم. با تمام وجودمون دعا میکنیم برای ظهور و فرج آقا جانمون مولامون حضرت ولی عصر ارواحنا و ارواح العالمین له الفدا. اللهم عجل ولی یکل فرج. سایتون کم نشه، خدا نگهدارتون.